هموطنان عزیز، شخصیت‌های محترم، دوستان گرامی، به همه شما درود میفرستم. گرد همایی و تظاهرات شما یک پیام قوی و پرقدرت است، هم برای مردم ایران و هم مردم جهان. به مردم ایران میگویید از ایستادگیتان در برابر فاشیسم دینی و از ادامه مبارزه و قیامتان برای سرنگونی این رژیم پلید حمایت میکنیم. و به جهان میگویید در کنار مردم ایران و جایگزین دموکراتیک آنها، یعنی شورای ملی مقاومت، قرار بگیرید، زیرا یگانه طرفی است که کلید مسئله ایران را در دست دارد. هموطنان، امروز آخوندها در موقعیتی گرفتار شده اند که نمیتوانند به شرایط پیش از قیام و کشتار ماه دی برگردند، نه راهی به پیش دارند. این است که جنگ خود با مردم ایران را شدت بخشیدند و با دستگیری های دامنه‌دار، با قطع طولانی مدت اینترنت، با بازرسی های خیابانی و به خصوص با استراتژی تناب دار شرایط جنگی را به فرصتی برای تصفیه خونین زندانها تبدیل کردند. 8 مجاهد خلق و 17 شورشگر را به دار آویختند، اما در جلوگیری از قیامی که در راه است شکست می‌خورند. آنها نمی‌توانند این رژیم در حال مرگ را حفظ کنند. آنها از تهاجم 250 رزمنده مجاهد به مقر خامنه‌ای 5 روز پیش از جنگ 40 روزه همچنان در وحشت هستند، زیرا خوب می‌دانند که این تهاجم نسل تازه‌ای را به سوی مقاومت و نبرد و به سوی ارتش آزادی سوق داده است، به خصوص که به رغم شرایط جنگی و با این همه سرکوب عملیات کانون‌های شورشی هر روز جریان دارد. آنها با اعدام مجاهدین و شورشگران می‌خواهند جلوی همین نسل را بگیرند، اما کور خواندند. مجاهد قهرمان وحید بنی عامریان به ولی فقیه رژیم گفت: یقین کنید که اگر من و امثال من را اعدام کنی تکثیر میشویم. حتی اگر جنازه های ما را مخفی کنی، یقین کن که رژیمت از سرنگونی راه فراری نخواهد داشت. درود بر این مجاهد قهرمان و یارانش. این مجاهدان سربدار، این شورشگران سربدار پیشاهنگان راه پیروزی هستند. فداکاری آنها خلقی را زنده می کند. دیدگاه سیاسیشان که نفی شاه و شیخ است، راه سرقت قیام و انقلاب را می بندند و عمل مبارزاتی آنها که سپاه پاسداران را نشان رفته است، به تشنگان آزادی راه نشان می دهد. همان راه یگانه آزادی که مسعود گفت: ارتش آزادی تنها راه برای آزادی. در آستانه اعدام سرود یک یگان 6 نفره مجاهدین از قلب قتلگاهشان در قزلحصار به گوش جهان رسید. همون که خواندند: منم طوفان به ترس بید لرزیده، هم آوردت حریفی سخت ورزیده. منم ایمان، منم عصیان، پر از باور که می جنگم، که می مانم تواناتر. از خون سرخ یاران خیزد قیام و فتوان. این سرود کلام پرقدرت مردم ایران است که میگویند بعد از کشتار هزاران جوان و نوجوان در قیام دیما و بعد از آن فاجعه سیاه کیسه های پرخون ناامید نشده اند، از پا نیفتاده اند، میدان را ترک نکرده اند، بلکه
به پا خواسته‌اند. شورشی جنگاور حاضر تا آخر. این یگان با همه مقاومت و ایستادگیش نمایانگر واحدهای ارتش آزادی بخش است که در شهرهای ایران آماده قیام و نبرد هستند. این یگان 10 بار توطئه جلادان قضاییه را برای تحمیل ندامت و عقب نشینی شکست داد. راستی این استواری و استحکام را از کجا آوردند؟ آنها تجلی ایستادگی نیروی رزمنده و سازمان یافته روی زمین هستند. نمونه رزماورانی که همه هستی و همه انرژی ها و عواطف خود را در کفه مبارزه برای آزادی مردمشان گذاشتند. از این روست که شکست ناپذیرند. از این روست که آخوندها از این حریف سخت ورزیده این چنین به خود میلرزند. مبارزه مردم ایران با استبداد دینی از 2 طرف آماج خنجر و خیانت است. یک طرف آنهایی که سالهای سال است در پی مماشات و حفظ این رژیم هستند و طرف دیگر بازماندگان دیکتاتوری شاه که بیشترین امدادها را به همین رژیم رساندند. به قیام دی ماه بنگرید. در حالی که خامنه‌ای آن را در گرداب خون فرو می برد، بازمانده دیکتاتوری شاه نیز بزرگترین ضربه سیاسی را به آن وارد کرد. یک جماعت بی پشتوانه و بیریشه که آشکارا وعده سرکوب ملیت‌های ستم دیده را می‌دهند. به خواست‌های حق طلبانه هموطنان کرد و بلوچ و ترکمن و عرب برچسب تجزیه طلبی می‌زنند و حاکمیت یک استبداد افسار گسیخته و برقراری حکومت نظامی در شهرهای ایران را برنامه خود اعلام کردند. آنها به دنبال برپایی ساواک مخوف شاه هستند که خمینی وزارت اطلاعات بدنام خود را بر بنیاد آن تشکیل داد. راستی که به قول نمایندگان مجلس عوام انگلستان گرگی در لباس میش هستند. اما هر کس که فکر می کند از جنایت‌های شیخ می تواند تاج و تختی برای خود بسازد سخت در اشتباه است. ایران نه تحت حاکمیت دیکتاتوری دینی می ماند و نه به حاکمیت دیکتاتوری سلطنتی برمیگردد. راه ایران راه آزادی است، راه آینده است. راه ایران راه انقلاب دموکراتیک مردم ایران است. یاران مقاومت، ما در انتظار این نیستیم که این رژیم به طور خود به خودی فرو بپاشد یا دیگران آن را تغییر بدهند. این انتظارها به کلی موهوم است. تغییر بزرگ در ایران و سرنگونی رژیم البته که قطعی است و به دست مردم ایران و قیام و ارتش آزادی بخش ملی محقق می شود. در جنگی که اکنون اکثر کشورهای منطقه را فرا گرفته، صلح پایدار به دست نمی آید مگر با سرنگونی دیکتاتوری تروریستی و جنگ افروز ولایت فقیه. مقاومت ایران برای تحقق این مأموریت تاریخی چنان که همواره اعلام کرده همه نیروهایی را که خواستار سرنگونی تمامیت این رژیم هستند و از یک جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدایی دین و دولت دفاع می کنند به همبستگی فرا می خواند. ما جامعه جهانی را فرا می خوانیم که در این مبارزه در کنار مردم ایران قرار بگیرند و مقاومت مردم ایران برای سرنگونی این رژیم را به رسمیت بشناسند. عوامل و مأموران رژیم را از خاک خود اخراج کنند. امکانات فنی لازم برای دسترسی مردم ایران به اینترنت آزاد را فراهم سازند و سردمداران رژیم را
به خاطر جنایت علیه بشریت و نسل کشی تحت تعقیب قرار دهند. ما تاکید داریم که توقف اعدام‌ها در ایران به عنوان خواست تمام مردم ایران باید در هر توافق بین المللی گنجانده شود. مردم ما به سوی آینده گام برمی‌دارند که با صندوق رأی تعریف می‌شود. با تکثرگرایی، خودمختاری ملیت‌ها، مشارکت برابر زنان در رهبری جامعه و جدایی دین از دولت، ما برخاسته ایم برای حق حاکمیت جمهور مردم ایران. ما برخاسته ایم برای کرامت و آزادی مردممان و این مبارزه بعد از 120 سال رنج و خون جگر بیش از همیشه به پیروزی نزدیک است. سلام بر مردم ایران، سلام بر کانونهای شورشی، سلام بر آزادی و ارتش آزادی.